بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. طيب الله أنفسكم إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأراضين واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى لقاء يوم الدين. اللهم نور قلوبنا بالقرآن ووفقنا للعمل به. پیش از هر سخنی پیش میلاد با سعادت حضرت مهدی ارواحنا له الفدا و عجل الله تعالی فرجه الشریف رو محضر همه شما دوستان تبریک و تهنیت عرض میکنیم و از خدای متعال میخواهیم که همه ما را از سربازان و زمین سازان ظهور حضرتش قرار بدهد. همه با هم جهت سلامتی و تعجیل حضرتش صلوات بدهیم. اللهم صل علی محمد و آل. خب بحث ما در این بوده است که برخی از بزرگان ما از مقوله عمر بن حنظله برداشت این کردند که امام علیه السلام در صدد ارائه یک طرح و نقشه است برای مذهب تشیع و اون هم به نحو قضیه حقیقیه نه به نحو قضیه خارجیه. بله؟ آقا میفرمون ما صدا رو خوب نداریم. اون هم به نحو حل شد؟ خب عرض کردیم از جمله کسانی که از این مقبوله استفاده کردند که امام علیه السلام در صدد جعل منصب ولایت مطلقه برای فقیه جامع الشرایط است حضرت امام رضوان الله تعالی علیه بود. ایشون با استفاده از 5 نکته و 5 مقدمه از خود روایت عمر بن حنظله و برخی روایات دیگر بخواد بگی از روایات به عنوان دلیل نقلی ما می توانیم این منصب ولایت مطلقه را برای فقیه جامع شرایط استفاده بکنیم غیر از اون دلیل عقلی که انشاءالله میرسیم. امام میفرماید که این منصب ولایت فقیه یک امر بدیهیه، یعنی اگر کسی خوب تصور بکنه تصور درست خودش تصدیق را به دنبال خواهد داشت که انشاءالله دلیل عقلی رو هم عرض خواهیم کرد. مقدمه اول رو دیروز عرض کردیم. مقدمه دومی که ایشون میفرماید عدم خصوصیت نزاع به دین و میراث. گرچه جناب عمر بن حنظله در سؤالش دین یا میراث را آورده است، ولی مقصودش خصوص این دو مورد از نزاع نیست و این دو از باب ذکر نمونه و مصداق است. بله؟ یعنی هم خواست بگی که
اگر در خصوص دین با هم نزاع کردن تکلیف چیه؟ اگر در میراث نزاع کردن تکلیف چیه؟ پس اگر غیر این دو مورد بود از مورد روایت چیه؟ خارج می باشد. نه، اینی که جناب خدمت شما عرض کنم که عمر ابن حنظله ذکر کرد از باب مصداق است. نمونش در روایات در ابواب دیگر هم مطرح است. مثلا در باب نجاسات راوی از امام سوال می کند که لو اصاب ثوبی دم رعافن میگه اگر خون دماغ بشم، بله، خونی از بینی من به لباسم بخوره تکلیف چیست؟ ادامه بدید. اینجا نه لباس موضوعیت دارد و نه خون دماغ، بله. خب اگر این به جای خون دماغ خون دست به لباس بخوره، ملاک یکیه، دقت بودید؟ یا خون دماغ به جایی که به لباس بخوره به بدن بخوره، پس نه ثوب خصوصیت دارد و نه هم دم رعاف. این از باب ذکر مصداقه. بخواد اگر یک خون جهنده ای به لباس یا به بدن یا به هر چیزی بخوره تکلیف چه می باشد؟ دقت کردید؟ این هم یک نکته هست که بعداً ذهن افراد خطور نکنه که آقا این در رابطه با میراث بود و در رابطه با بفرمایید دین بوده، اما در جاهای دیگه اگر نزاع باشه این کلام امام و جواب امام خدمت از کنم که به درد نمیخوره. نه، میگه دقت بکنیم در خدمتتون از کنم که روایات دیگر میبینید گاهی اوقات طرف برای ادعای خودش میاد چند تا نمونه ذکر میکنه. خب اینم مقدمه دوم. سلام علیکم استاد باشید. علیکم السلام. استاد ما برای تستقری حکم از موضوع به موضوع دیگری برای اینکه الغای خصوصیت بکنیم از قبیل عناوین مثلا عموم تعلیل یا تنقیح منات از اینها داشته باشیم که برای اینکه ما حکم رو تستقری بدیم. بله اینو تو جواب استاد باشید در اینجا مثلا ما میگیم اطلاق داره. خب اول باید اطلاق وقتی احراز میشه که مقدمات حکمت تمام باشه. اگر کسی بگه اینجا فلا اطلاق اصلا اطلاق وجود نداره، یعنی اصلا مقدمات حکمت تمام نیست، فقط مورد همون بحث ایرس و اینا هست، زیرا سوال اون سائل در مورد همین قضیه بود. اگر مثلا یه قاضی داشته در اون موقع مثلا یه حکمی رو مثلا میخواسته مثلا انجام بده، مثلا قضاوت بکنه، اصلا راوی سوال نمیکرد. اینجا یعنی اونم قضیه برعکسه. خب الان اینجا اصلا مورد اینجا اصلا بدونی نیست که مورد مخصص نباشه، اینجا اصلا مورد مخصص اینجا. یعنی اگر در غیر دین و میراث نزاع کردن ما نباید جواب داشته باشیم؟ داشته باشیم، ولی این روایت مفاد به این عرض روایت میکنم شما عرض میکنم این خدمتتون از کنیم که مقدمات بعدی رو که میگیم العبرتو به جواب امامه. دقت فرمودید؟ امام وقتی داره یه علت ذکر میکنه از اون جواب امام ما استفاده میکنیم که پس این سؤال راوی هم از باب خصوصی این دو مورد نیست. دیروز هم مقدمه عرض کردیم که ما نزاع رو هم که میگیم نزاعی است که گاهی نیاز به قاضی داره، گاهی نیاز به سلطان داره. یک موقع ما مثلا علت رو از کلام خودمون یعنی استفاده میکنیم، یک موقع مثلا خود علت در روایت ذکر شده مثلا علت. خب در این موقع ما میگیم بله علت
عرض میکنم ما هنوز داریم ما داریم مقدمات رو میچینیم. دقت کردیم با توجه به مقدمات بعدی این کلام امام روشن میشه که این دین و میراث از باب ذکر مصداق می باشه. خب مقدمه سوم، عمومیت پاسخ امام با توجه به متن جواب امام علیه السلام. امام علیه السلام در فقره اول در جواب سائل می‌فرماید من تحاکم الیهم فی حق او باطل فانما تحاکم الی طاغوت. امام از تعبیر عام فی حق او باطل استفاده کرده. عنایت کنید، نفرمود تحاکمه، بفرمایید در دین و میراث. فی حق، تنوین چیه؟ تنکیده، یعنی هر امر حقی رو درش نزاع بکنن و این رو نزد طاغوت ببرن، یا امر ناحقی رو توش نزاع باشه برای رفع نزاع به کی مراجعه کنن؟ به طاغوت. دقت فرمودید امام داره وقتی پاسخ میده که آیا بردن نزاع پیش طاغوت درست یا درست نیست، امام یه ضابط کلی بیان میکنه. میگه از اساس طرح دعوا و نزاع نزد طاغوت درست نیست. چه میخواد مورد نزاع حق باشد به همه مصادیقش، حالا میخواد ارث باشه، دین باشه یا غیره اینها باشه، یا اون طرح نزاع و دعوا بفرمایید باطل باشه. عنایت بفرمایید امام علیه السلام به طور مطلق مراجعه به طاغوت را منع می کند. حال اون طاغوت هم میخواد سلطان باشد، بفرمایید، یا قاضی از طرف سلطان باشد. روشن شد مطلب؟ امام به طور عام، به طور مطلق میفرماد که یک مسلمان حق ندارد طرح دعوا به طاغوت بکند. اون دعوا میخواد حق باشد یا باطل بوده باشد. اینا تو هم دید. اینم مقدمه سوم. مقدمه چهارم درخواست راه حل از سوی سائل برای عموم منازعات است. بله؟ یعنی وقتی امام
به طور مطلق رجوع به سلطان جائر رو منع میکنه، بله، راوی سوال میکند این جمله فکیف یصنعان، فکیف یصنعان، کیف یصنعان در چی؟ فقط در میراث دین؟ نه، امام به طور کل گفت، یعنی در هیچ موردی حق رجوع به سلطان رو ندارن. درست شد؟ سائل برای خدمت شما عرض بشود که راه حل، یک راه حل چی میخواد؟ کلی میخواد. خب اگر ما به طاغوت مراجعه نکنیم چه کار باید بکنیم؟ درست شد؟ چه کار بکنیم در چی؟ فی کل حق او باطله. چون امام در اون مقدمه سوم درست شده؟ کلا همه نوع منفذ رو بست، یعنی به هیچ عنوان در هیچ مسئله حق رجوع به طاغوت رو نداریم. با طرف میاد که اگه ما در هیچ مسئله حق رجوع به طاغوت رو نداریم، پس در این در همه مسائل مورد نزاع چیکار کنیم؟ کیفه است؟ نعامه. درست شد؟ پس امام به طور کلی سد و من کرد، راوی هم دنبال یک طرح کلی است که کلا ما در نزاع چه کار کنیم. بله، در نزاع چه کار کنیم؟ حالا نزاع بخواد در هر چی باشد. مقدمه پنجم که خیلی مهمه، مقدمه پنجم عمومیت، بله مقدمه چهارم راحت شد دیگه. مقدمه پنجم عمومیت راه حل امام علیه السلام است. بله، وقتی سائل به نحو عام دنبال راه حل، امامم به نحو کلی راه حل نشون میدهد. امام به نحو کلی میفرماد، این جمله بنویسید، ینظران من کان منکم قد روا حدیثنا و نظر فی حلالنا و حرامنا و عرف احکامنا. درست شد؟ یعنی در همه امور مورد نزاع به کی مراجعه می‌کنیم؟ بله؟ نه به یک شخص خاص، هر کسی که این ویژگی ها رو داشته باشه. یک، روا حدیث ما. بعدا توضیح میدیم منظور از این روا حدیثنا صرفا نقل روایت نیست، چون دنبال بعدی مشخص میشه، یعنی کسی که به قصد استخراج نظر دینه دنبال روایت میکرده و روایت رو بیان میکنه. دقت کردید؟ من روا، پس صرفا کسی که ناقل روایت باشه ما حق نداریم برای رفع نزاع به او مراجعه بکنیم. بله؟ یک نفری واعظ و خطیب شهیریه روایت میخونه، آیا ما میتوانیم در مسائل مورد نزاع به او مراجعه کنیم؟ نه. من روا حدیثنا و نظر فی حلالنا و حرامنا، که همون به کار بردن اجتهاده، و عرف احکامنا، استخراج میکنه احکام ما رو. و همه اینا به کی مراجعه میکنه؟ دقت فرمودید؟ به کسی که خدمت با سعادتتون باشید که تخصصی اینا
انجام بدی میشم ولی فقیه. روا حدیثنا نظر فی حلالنا و حرامنا و عرف احکامنا. درست شد؟ پس اگر سائل دنبال یک راه حل کلی میگرده، امامم دارد یک قانون کلی بیان میکنه. به اینا مراجعه کنید. در این نگاه کن، روا حدیثا یعنی روایت کنم. از این معلوم میشه اینجا فقط یعنی روایت معصوم، یعنی شیخنا من چه گفتم؟ شما گوش نمیگیرید که من گفتم اون کلام بعدی، کلام امام جنس و فصله. روا حدیث خب این میشه بس اون روانا جنس ملاک نیست. هر راوی از کجا میگه روا آمد؟ یعنی روایت بکنه، اون نظره چیه بعدش میاد؟ خب نظر بکنه دیگه، نظر کنه، دقت کنه، فقط حدیث خب پس بنابراین بس ملاک هر راوی حدیث نیست. چنانچه معلومه دیگه استاد. ما داریم میگیم پس این روا حدیثنا هر کسی که نقل روایت میکند ابتدا تو جنس داخل میشه. اون نظر فی حلالنا و حلالنا یعنی دقت در حلال و یعنی مفاد حدیث میکنه. پس هر ناقل حدیث مراد نیست، هر راوی حدیث مراد نیست. پس اولی روا حدیثنا جنسه، نظر فی حلالنا و حرامنا چیه؟ فصله، یعنی شمول روا حدیثنا رو مزین میکنه. باز خود فی نظر فی حلالنا و حرامنا یک نوع جنسه، یه عده شاید دقت بکند اما مستنبط حکم نباشه. امام میفرماد و عرف احکامنا، بتونه حکم را هم معرفت پیدا بکنه. پس کلام امام علیه السلام در این سه فقره یعنی گروه خاص، بله، یعنی مجتهد بالفعل، فقیه بالفعل، روا حدیثنا و نظر فی حلالنا و حرامنا و عرف احکامنا، یعنی احکام را هم استخراج بفرماید. خب اینم مقدمه پنجم. مقدمه ششم یا مقدمه پنجم، ششم میشه. الان ششم میخوام. مقدمه ششم عنوان بگذارید تا توضیح بدیم. قابلیت صدق کلمه حاکم بر سلطان. امام علیه السلام در ادامه فرمود فإنی قد جعلته علیکم حاکما. درست شد؟ انی قد جعلته علیکم حاکما. حالا این حاکم مراد کیه؟ قاضیه فقط؟ چنانچه قول سوم همین بود دیگه. فقط چیه؟ پس امام برای فقیه منصب قضاوت رو جلب کرده. درست شد؟ یعنی در عصر غیبت فقیه جامع الشرائع فقط منصب قضاوت رو از طرف امام مسعود داره. در عنوان قابلیت صدق کلمه حاکم بر سلطان نوشته. از کردم اون میخوام که علاوه بر اینکه قضاوت رو میگیرن توضیح میگیم به شما. دقت کردید؟ یادداشت بفرمایید. کلمه حاکم همون گونه که بر قاضی صدق می کند قابلیت صدق بر سلطان را هم دارد. چون
هم در سؤال سائل رجوع متنازعین به سلطان و قاضی بود. هم در کلام امام مراجعه به سلطان و قاضی جور نهی شد. پس اینجا هم که امام می‌فرماید انی جعلت علیکم حاکما، منظور از حاکم اعم از سلطان و بفرمایید قاضی است. چون اگر بخواهیم بر یکی از این دو عنوان به خصوص هم بکنیم، ترجیح بلا مرجح و تخصیص بلا مخصص است. درست شد؟ تا الان در سؤال و جواب امام طرح نزاع برای کی بود؟ آقای حمیدی طرح نزاع بکنیم به سلطان و قاضی. درست شد؟ الان امام میفرماید راه حل اینه که شما باید رجوع بکنید به کسی که روا حدیثنا، نظر فی حلالنا و حرامنا و عرف احکامنا. خب انی قد جعلتو یعنی چی؟ یعنی روا حدیثنا، نظر فی حلالنا و حرامنا و عرف احکامنا. کسی که این خصوصیت را داره من اونها بر شما چی کردم؟ حاکم قرار دادم. حالا حاکم گاهی خود دیروز گفتیم طرح نزاع باید به قاضی باشه، اما بعضی از نزاعها باید طرح نزاع نزدیکی باشه، حاکم بوده باشه. درست کردید؟ امام میفرماید که این حاکمانی که در کلام امام صادق اومده سلام الله علیه این ظرفیت رو داره، این عمومیت رو داره که هم شامل سلطان بشه هم شامل بفرمایید قاضی بشه. دقت کردید؟ حالا ادامه بفرمایید. اتفاقا این عمومیت لفظ حاکم با معنای واژه سلطان بفرمایید سازگارتر است، چون از نظر لغت حاکم یعنی کسی که نظرش نافذ است. یا حاکم کسی که نظرش مانع است. درست شد؟ کلمه حاکم الان چیزی که به ذهن ما خطور میکنه بیشتر به کیه؟ سلطانه. دقت کردید؟ حالا ما نمیگیم فقط سلطان، نه، هم این کلمه حاکم سلطان رو بگیره و هم قاضی رو بگیره. امام میفرماد کسی که این ویژگی را دارد انی جعلتهو، انی جعلتهو یعنی میشه نصب دیگه، من چنین منصبی را که رفع نزاع باشد برای این حاکم بله تایید میکنم. حالا این حاکم میخواد سلطان باشد بفرمایید یا قاضی بوده باشد. درست شد؟ پس تا اینجا ایشون
با 5-6 مقدمه عمومیت رو در مقبوله عمر ابن حنظله اثبات کرده. دقت کردید؟ عمومیت رو اثبات کرده. حالا اون قولی که میگه اصلا ربطی به نسخ ندارد، امر به معروف و نهی از منکر است. اصلا ببخشید شمانه استاد، اصلا یک نزوله استاد اینجا خب میخواد به روایت تبدیل بکنه. یک چیزی که مثلا در مورد عموم و اطلاق من قبلا هم گفتم مقدمات حکمته در مقام بیان نیست، چون در اون زمان استاد ببخشید در اون زمان مثلا اجتهاد مصطلح مستحدثه که امروز هست نبوده دیگه. اجتهاد بوده؟ آقا جان اجتهاد بوده، چرا میفهمه نبوده؟ استاد ببخشید اجتهادی که الان هست به این نحو نبوده دیگه. خب اما اصل اجتهاد بوده. ببخشید در فتوا ابن باوی وقتی که فتوا میدادن مستقیم روایت رو نقل میکردن. آقا جان این گوش بده شیخانا، گوش بده. ما میگیم که اجتهاد بوده، اما توسعه‌ای که در اجتهاد الان پیدا کرده به خاطر نیاز، این توسعه در زمان خدمت شیخ صدوق نبود. اینکه اصلا استنباط و اجتهاد نبوده. دقت فرمودید؟ این عرف حلالنا و حرامنا چیه به شیخانا؟ نظر فی حلالنا و حرامنا و عرف عرف احکامنا. خب الان مگه علمای فعلی ما رجوع میکنن به همین روایت، احکام رو از دل کی در میارن؟ این روایت در میارن دیگه. دقت فرمودید؟ اگر این حرف در یک معنی باشه دیگه فایده داره. بله عرض میکنم این سه تا کلام امام میرسه اون روا حدیث نام راوی معمولی مراد نیست. نظر فی حلالنا و حرامنا یعنی کسی که با دقت رفته به سمت روایات که حلال و حرام رو ببینه. عرف احکامنا یعنی استنباط حکم شرعی بکنه. این یعنی چی؟ یعنی همین اجتهادی که ما داریم میگیم. خب من عرض کردم اول که امام صادق سلام الله علیه در صدد بیان یه طرح کلی است. دقت کردید؟ طرح کلی است به نحو قضیه حقیقیه که آقا در جامعه اگر مشکلی پیش اومد برای رفع مشکل چه باید بکنه؟ امام یه نقشه راه داره میده، میگه یه سری آدمای متخصصی باشن که اینا بیان رفع مشکل بکنن. این رافع مشکل گاهی اوقات قاضیه اگر نزاع مربوط به حکمشه، گاهی اوقات رفع نزاع به مسائل اجرایی قوه مجریه می باشد. حالا این 5-6 تا مقدمه را حضرت امام بیان فرمود و تمام این مقدمات رو از قرائن داخلی خود روایت استخراج کرده. حالا چطور از این 5-6 مقدمه ایشون میخواد از این روایت شریف و به برکت روایات دیگر استفاده بکنه امام منصب ولایت مطلقه را، عنایت کنید بازگاه تاکید میکنم، منصب ولایت مطلقه را برای فقیه جامع شرائع از این روایت استنباط میکنه. ما این 5-6 تا مقدمه رو گفتیم، تأمل بفرمایید نسبت به این مقدمات. ان شاء الله جلسه آینده نظر نهایی ایشون رو در استنباط این مسئله، کدوم مسئله؟ جعل منصب ولایت مطلقه. چون دیگران مثل آقای خویی و دیگران میگه بله جعل منصب ولایت شده، اما نه در همه جا، فقط تو بحث منصب قضاوت امثال اینها. دقت کردید؟ در آخر یک سوال دیدم استاد، نگاه کن ما یک تأسیس اصل کردیم، درست استاد؟ ما هنوز تأسیس اصل نکردیم. کدوم اصلی که عدم بله. اما امام اینجا میفهم انی قد جعلته. خب این اول کلامی که این اضافه داشته باشیم یا نداشته باشیم دیگه. خب ما این 5 تا و 6 تا مقدمه برای این عدل از این چیز خارج بشه. گوش نمیدی شما. ما این 5-6 مقدمه رو برای چی گفتیم؟ استاد چه دقیقه گوش کردیم استاد. خب دیگه این مقدمات کجا اشکال داره؟ شما برای این مقدماتی که امام گفته بود نگاه استاد، ما یک تأسیس اصل کردیم که هیچ کس بر کسی دیگه ولایت نداره. بله. روایت و آیات
استاد؟ بله. خب ما میخوایم از این روایتی که در مورد معصومین آمده که ولایت داره، پیغمبر ولایت داره، میگیم خب غیر معصوم مثلا مجتهد هم ولایت داره. بله. یک موضوع دیگه میخوام یه چیزی بکنیم. ما نمیگه امام صادق میگه من قرار دادم اینی قد جهل تو. استاد قدر متیقن معصومین هست دیگه. خب از این اصل خارج شده. خب نسبت به غیر معصوم ما شک داریم که آیا از این اصل خارج شده نشد. اصلا روایت اطلاق داره که ما مجرد دعوا یعنی ادعا میکنیم که روایت اطلاق داره غیر معصوم شامل میشه. حرف زدن راحت روشن، حرف زدن راحته، آدم دقیق حرف بزنه خوبه. شما همینجور ردباری صحبت میکنیم. من میگم امام میفرماد انی قد جعلته علیکم حاکما و حاکم را هم گفتیم چی داره؟ درسته اینا. من میگم اصلا اطلاق نداره. من میگم اطلاق نداره. خب همین شما میگید نداره که دلیل چرا اطلاق نداره؟ چی دلیل؟ باید میمونیم دیگه. مثلا بنده خدا آموزشی 6 روز یک دوره درس خارج داد. هر چه دلیل می‌خواستن میگفت به جدم همینه. یعنی دلیلش فقط قسم به جدش. این که نمیشه شما میگی اطلاق نداره. چرا مقدمات اقرار نیست؟ به اجازه بده شما بفرمایید. بله اونم به خاطر دلیل خاص. الان بعدا ما طوری میگیم این جعل ولایت مطلقه به معنا نیست که همه شؤونی که برای امام معصوم بوده برای ولی فقیه هم هست. اونو بعدا توضیح میدیم. دقت کردید؟ ما میخوایم اون مناسبی که برای پیامبر و امام معصوم بود طبق نظر ایشون برای ولی فقیه جامع شهرات هست، الا مواردی که مختص به معصوم باشه اون برای ولی فقیه نیست. در بحث نماز جمعه برداشت ایشون اینه که در عصر غیبت نماز جمعه دقت کردی یا نماز عید فطر باید به امامت کی باشه؟ معصوم باشه. لذا نماز عید فطر رو نظریشون که به قصد رجابات خونده بشه، به قصد موضوعیت خونده نشه. ما این 5-6 مقدمه رو گفتیم. بندم هنوز نیومدم که بگم حرف ایشون رو قبول دارم یا قبول ندارم. ما تا الان از باب همون النقال و کالبقالیم. منتها در طرح نظر دیگران باید دقت رو داشته باشیم که ایشون که از این روایت میخواد جعل ولایت مطلقه را برای فقیه جامع و شرایط اثبات بکنه، حرفش چیه؟ ما اول حرف طرف رو خوب حذف بکنیم، بعد بیایم این حرفش درست یا درست نیست. حالا میگیم آقا اطلاق ندارد. خود چرا ندارد؟ ولی امام در مقام بیان بوده. دقت آمدید؟ قرینی هم برخلاف نص نکرده. قصد نه ما گفتیم خصوصیت راه کردیم، گفتیم خصوصیت وجود نداره. وقتی دنبال راه حل بوده، راه حل برای اون دو مورد نبوده. کلا میگه من برای تسری حکم هیچ دلیلی وجود نداره، نه عموم تعلیل نه تنقیه. بله شما یه چیزی شنیدید شیخانا، شما یه چیزی شنیدید برای سراغ دعا رو گم کردید. همینجی که تنقیه بله بله بفرمایید بفرمایید. این تسری حکم که مسئله تسری حکم که مطرح کنه مگر این نیست موضوع خود نزاع است، نه فقط موضوعش یا چیز. بله بله. اگر دو تا موضوع اول مطرح میشه ما دلیل داشته باشیم از یک حکم به حکم دیگر تسری دید، این که موضوع نیست. بله. موضوع خود نزاع است. خب بله نزا هم شیخانا بله نزا هم که میگن یعنی احتیاجات. دقت کردید؟ خب بله برای نزا میگه مراجعه میکنم میگی به سلطان. حالا مورد نزا چی باشه؟ هر چی میخواد باشه. ما برای نزا چه کار کنیم؟ بله برای رفع نزا چه کار کنیم؟ امام یه قاعده کلی میگه برای رفع نزا به طاغوت مراجعه نکن. بعد راوی سوال میکنه پس برای رفع نزا چه کار کنیم؟ میگه راه حلتون این است. خب این 5-6 مقدمه رو عرض کردیم، اما نحوه استدلال ایشون رو و نتیجه‌ای که ایشون میگیره رو اگر عمری باقی باشه هفته
آینده. انشاءالله التماس دعا. امشب را من روایتی صبح برای دوستان خوندم.